من رویا هستم. 23 سالمه و تا همین چند ماه پیش به همه چیزای ماورایی میخندیدم. اما حالا با یادآوری اون اتفاقات تنم میلرزه. قصه از وقتی شروع شد که مجبور شدیم به خونه قدیمی در یک کوچه بنبست اسباب کشی کنیم. انتهای کوچه خونه سنگی متروکه‌ای بود که مردم محل از اون میترسیدن و میگفتن طلسم شده. از همون شب اول صدای تق آروم و منظمی از سمت اون خونه می اومد. یه شب از پنجرم که رو به همون خونه بود نگاه کردم. توی تاریکی در یکی از پنجره‌های شکسته طبقه دوم سفیدی یک نگاه خیره رو دیدم که مستقیم به من زل زده بود. ترس همه وجودم رو گرفت. مادرم هم توی آشپزخونه صداهای عجیبی میشنید. اما اوج ماجرا شبیه اتفاق افتاد که من تنها بودم. بعد از همون صدای تق همیشگی این بار صدای کشیده شدن چیزی روی سنگ فرش کوچه اومد. بعد صدای زنونه، صدای خسته و خفه که اسم من رو صدا زد. رویا، رویا. قلبم ایستاد. صدا نزدیک و نزدیکتر شد. انگار پشت در اتاقم بود. رویا، چرا در رو باز نمی کنی؟ بعد از اون صدای خنده‌ای خشدار شنیدم و بوی سرد خاک و نم همه فضا رو پر کرد. اون شب وقتی پدر و مادرم برگشتن منو توی آشپزخونه یخ زده و در حالی که چاقویی در دست داشتم پیدا کردن. مادرم بعداً به آرومی گفت که همون شب دستگیره در قفل شده اتاق منو دیده که به تنهایی میچرخیده. انگار کسی با همه قوا سعی در باز کردن اون داره. اتفاق عجیبتر چند هفته بعد افتاد. روی دیوار آجوری بیرون خونمون دقیقاً زیر پنجره اتاقم رد تیره و چسبناک دیدم. شکل اون کاملاً شبیه یک کف دست بود، اما با خطوطی موازی و عمیق در بالا. گویی ناخنای بسیار بلندی روی گچ دیوار کشیده شدن. بوی عجیب و تهوع‌آوری میداد. پدرم بعد از دیدن اون رنگش پرید و دیگه نتونست آروم بمونه. اون رفت تا درباره خونه متروکه تحقیق کنه. وقتی برگشت صورتش سفید شده بود. با لحن سنگین گفت وسایلتون رو جمع کنید. همین امروز از اینجا میریم. با التماس از اون پرسیدم چی شده؟ نشست و با خستگی تعریف کرد. صاحب اون خونه زن تنها و بیمار روحی بوده. همسایه ها در آخرین روزها ناله ها و جیغای وحشتناکی از خونه اون میشنیدن. میگن در نهایت با ناخوناش خودشو کشته. دیوارای اتاقش پر از رد ناخون بود. پسرش بعد از اون خونه رو قفل کرد و رفت و کسی جرأت نزدیک شدن به اونو نداشت. در آخرین ساعت اقامتمون وقتی داشتم آخرین وسایلم رو جمع کردم ناخواسته نگاهی به پنجره اون خونه انداختم. این بار اون نگاه سفید نبود. چهره‌ای پریشون با موهای ژولیده و لبخندی کج و غیر طبیعی و پشت شیشه دیدم. یه دفعه روی شیشه بخار گرفته پنجره اتاق خودم انگشتایی باریک و شبحگون ظاهر شدن و شروع به نوشتن کردن. من از ترس فریاد زدم و چشمامو بستم. وقتی پدرم دوید چیزی روی شیشه نبود، اما من اون جمله رو با وضوح دیدم. خدا حافظ رویا. ما فوراً اونجا رو ترک کردیم، اما این پایان ماجرا نبود. اون تجربه منو تغییر داد. اطمینان دارم اون خونه فقط خالی نبود. چیزی در اون زندگی میکرد. چیزی که منو میشناخت و برای مدتی میخواست توجه منو به خودش جلب کنه. حالا دیگه به هیچ چیزی نمیخندم، چون میدونم بعضی از تاریکی ها واقعی تر از اون هستن که بشه نادیدشون گرفت.